بلوچ‌ها و نبرد با پرتغالی‌ها. در طی قرون 15 و 16 میلادی همزمان با آغاز سلطه عثمانی‌ها بر قسطنطنیه به دلیل مشکلات و موانع ایجاد شده توسط عثمانی‌ها تجارت اروپا با شرق به کل قطع شده بود و کشورهای اروپایی به خصوص پرتغال در صدد یافتن راهی جدید برای تجارت بودند، چرا که دولت عثمانی مدام برای اونها مانع تراشی می‌کرد و این دولت‌های اروپایی به دنبال راهی برای دور زدن عثمانی بودند. یکی از این دولت‌ها پرتغال بود که دارای قوی‌ترین ناوگان دریایی اون زمان هم به شمار می‌رفت. دولت پرتغال کلید حل این مشکل رو دریا می‌دونست و چند کشتی اکتشافی رو روانه اقیانوس هند و دریای سرخ، مکوران و خلیج فارس کرده بود تا اینکه دریانورد پرتغالی واسکو دوگاما راه جدید دریایی بین اروپا و آسیا رو در دهه پایانی قرن 15 میلادی کشف کرد و تلاش اروپاییان برای ایجاد مستعمرات و کنترل و سیطره بر راه‌های دریایی اقیانوس هند شدت یافت. آغاز استعمار. همونطور که پیشتر گفتیم، از اواخر قرن 15 میلادی حضور و تسلط قدرت‌های اروپایی بر شرق باعث شد که این ممالک به ویژه شبه قاره هند و منابع اون مثل فرآورده‌های کشاورزی چون ادویه مورد توجه اروپایی‌ها قرار بگیره. لذا کشورهای اروپایی و در رأس اونها پرتغال برای ایجاد مستعمرات در آسیای جنوبی و توسعه راه‌های تجاری با توجه به قدرت بلامنازع امپراتوری عثمانی بر سر راه اروپا با شرق مجبور شدند تا از طریق دریا آفریقا رو دور زده و به این مناطق دسترسی داشته باشند. در راستای بسط و نفوذ سیطره استعماری خود، پرتغالی‌ها به ایجاد پایگاه‌هایی در جزایر و بنادر خلیج فارس و سواحل مکوران مبادرت ورزیدند و این سرزمین‌ها همچون سایر بنادر مهم دریای سرخ در لیست اهداف پرتغال قرار داشت. مانند بسیاری از ملل‌های آسیا، مردم بلوچستان به خصوص مردم سواحل مکوران هم تحت تاثیر سیاست‌های استعماری در ابعاد سیاسی، نظامی و تجاری قرار گرفتند. پرتغالی‌ها اولین استعمارگران اروپایی بودند که به سواحل مکوران رسیدند. اونا در طی مسیر خودشون به هند چندین نقطه در سواحل مکوران رو تصرف کردند و به مردم اون مناطق مسلط شدند. برای اثبات این سخن میشه به فهرست فتوحات شاه امانوئل در سال 1506 میلادی استناد کرد که به چندین شهر و بندر در جنوب مکوران اشاره شده و همچنین عنوان کرد که دولت نایب السلطنه دون فرانچسکو آلمیدا به مکوران با بنادر گوادر، کلمت، پسنی، جیونی و تیس اشاره کرده که بدین ترتیب این نواحی یکی از 9 بخش از متصرفات اونها در آسیا محسوب می شده. نتیجتاً باید اینطور گفت که پرتغال اون زمان برای قدرت نمایی در برابر عثمانی و دوباره زمان قسطنطنیه مجبور بود که راه جدیدی پیدا کنه و اون مسیر رو در اختیار بگیره. فلزا این دولت بعد یافتن مسیر اقیانوس هند به تصرف بنادر دریای سرخ، خلیج فارس و مکوران پرداخت که البته با مقاومت‌های زیادی هم روبرو شد، اما نهایتاً تونست تمام دولت‌های محلی و عثمانی‌ها رو در دریا مغلوب کنه. زمینه حمله پرتغالی‌ها به بنادر حکومت کلمتی مکوران. سرزمین بلوچ‌ها بین قلمرو و متصرفات پرتغالی‌ها قرار داشت، به طوری که بندر هرمز در غرب بلوچستان توسط پرتغالی‌ها تصرف شده بود و قلمرو پرتغالی‌ها در هند هم در شرق بلوچستان واقع شده بود. همچنین با توجه به روابط دوستانه بلوچ‌ها با ترک‌ها، این موقعیت هم از جانب پرتغال و هم از جانب عثمانی‌ها به ضرر بلوچ‌ها بود. از طرفی حکومت صفویه ایران که در جنگ چالدوران
از عثمانی ها شکست خورده بود، در جستجوی یک متحد نیرومند علیه عثمانیان بود. چنین روی کردی از سوی شاه اسماعیل یکم برای پرتغالی ها هم اهمیت زیادی داشت، چون اونها هم نیازمند متحدی منطقه‌ای علیه عثمانی بودند. در سال 1515 میلادی سفیر شاه اسماعیل صفوی با توماری از درخواست‌های اون به سمت آلباکورک اعزام شد که در نتیجه معاهده‌ای بین پرتغالی‌ها و صفویه منعقد شد. شاه تبعیت حاکم هرمز از پرتغال و اتحاد با اونها علیه عثمانی رو پذیرفت. در مقابل پرتغالی‌ها هم پذیرفتند که در بازپسگیری بحرین از امرای جباری و همچنین به مقابله با حکام عثمانی به صفویه کمک کنند و در صورت نیاز بلوچ‌ها که متحدین عثمانی‌ها به شمار می‌رفتند رو سرکوب کنند. عهدی که هرگز به اون عمل نشد و تنها صفویان با این اقدام خودشون منجر به رسمیت بخشیدن ویرانی شهرهای بندری و تجاری مهم خودشون از جمله هرمز گردیدند و پرتغال هم هرگز به شاه اسماعیل علیه عثمانی کمکی نکرد و این مسئله تا جایی ادامه پیدا کرد که بعدها شاه عباس صفوی برای بازپسگیری بنادر خودش با انگلیس علیه پرتغال متحد شد. اتخاذ این تصمیم ویرانگر توسط صفویان در حالی بود که قدرت دریایی و تجارت دریایی کشورهای اروپایی رشد روزافزونی داشت، اما صفویان با دستهای خودشون بنادر هرمزگان رو تقدیم پرتغالیان کردند و حکم نابودی بنادر مکران رو هم امضا کردند و تبعات این اقدام تا به امروز از بین نرفته. پادشاهی بلوچ‌ها در زمان حضور پرتغالی‌ها. حکومت ایالت مکران در زمان حضور پرتغالی‌ها در منطقه به دست خاندان ملکان بود، اما قوی ترین دولت ساحلی در مکران به دست خاندان کلمتی بود. بعد تصرف مصر از سوی دولت عثمانی، ناوگان عظیم دریایی این دولت به فرماندهی سید علی رئیس در آوریل 1552 میلادی از سوئیس به سوی باب‌المندب حرکت کرد و وارد دریای عمان شد. در واقع در این زمان نیروهای پرتغال به شدت در منطقه نفوذ پیدا کردند و در چندین نبرد پیشین خودشون پیروز بودند و اکثریت نقاط و بنادر مهم رو در تصرف خودشون داشتند. همچنین این در واقع اولین رویارویی عثمانی‌ها با پرتغال نبود، چرا که در همه نبردهای پیشین نتونسته بودند پیروزی خاصی حاصل کنند. همون اندازه که عثمانی اون زمان در خشکی قدرت اول و دست بالاتر رو در اختیار داشت، پرتغال در دریا و ساحل موفق بود. دریادار سید علی رئیس که یک جنگجوی ورزیده و کهنه‌کار مدیترانه‌ای بود، موفق شد تا با دور زدن ناوگان پرتغالی‌ها و عبور از تله‌های اونها ناوگان تحت امر خودشو به دریای عمان و اقیانوس هند برسونه. دریا سالار عثمانی سید علی موفق شد مسقط رو که در تصرف قوای پرتغالی ها بود به مدت 27 روز محاصره کنه تا اینکه در اوت 1552 موفق به فتح مسقط پرتغال در عمان امروزی شد و به زودی عثمانی ها از اونجا راهی هرمز شدند. اما اونا در سپتامبر 1552 در محاصره هرمز به موفقیت نرسیدند. ناوگان عثمانی در نهایت در نتیجه این جنگ‌ها موفق به اشغال و کنترل سواحل یمن، عدن و عربستان تا شمال بصره شد تا تجارت اونها با هند آسون بشه و خودشون رو به بصره که یکی از بنادر عثمانی بود رسوندن. اما علیرغم همه این موفقیت‌ها باید گفت که این سلطه عثمانی بر بنادر اقیانوس هند مدت زمان زیادی طول نکشید و سید علی رئیس رهبر گسیل عثمانی علیه پرتغال در اقیانوس هند در اوت 1554 در هنگام بازگشت از بصره به سوئز در کمین پرتغالی ها قرار میگیره و به شدت متحمل شکست میشه. برخی از کشتی‌های عثمانی غرق یا با صخره‌ها برخورد می‌کنند، اما سید علی رئیس با 9 کشتی موفق به فرار میشه. تغییر نام دریای مکران به دریای عمان و قدرت گرفتن پرتغال و بعد از اون انگلیس
در منطقه خلیج فارس و دریای مکران، این کشورها برای به چالش کشیدن قدرت ساکنین بلوچ منطقه مکران که مخالف آنان بودند، نام دریای عمان را بیشتر در مکاتبات خود استفاده می‌کردند تا قدرت شیخ‌نشینان عرب را افزایش داده و آنها را علیه ساکنین بلوچ وارد مداخله نمایند، چرا که از طرف عمان در اختیار آنان بود ولی بلوچ‌ها با تمام توان از سواحل مکران حفاظت می‌کردند. این گونه بود که رفته آنچه که در نقشه‌های قدیمی با نام دریای مکران شناخته می‌شد، در نقشه‌های جدید به دریای